من به تنهایی را میرفتم، نیم رویا نیم نامطمئن. هر شب ناقص احساس میشد تا اینکه من با تو به پایان رسیدم. دعای آرام در شب‌های خالی، وقتی قلبم از افتادن میترسید، باز هم من به این عشق اعتماد کردم، منتظر زمان مناسب. به این ترس و امید، بین گذشته و چیزی که ما انتخاب میکنیم، بالاخره جای استراحت خود را پیدا کردم. درست اینجا در شما، با اینکه هیچ ترسی در قلبم باقی نمانده است، تمام غرورم را رها کردم. میان دنیای من و تو، فقط تو در ذهن من هستی. من روزهای کامل را به عهده نمیدهم، فقط عشقی که همیشه میماند. من اینجا خواهم ایستاد پهلو به پهلو، طوری که ما با هم از این زندگی عبور میکنیم. در درون آرزوهایت قدم خواهم زد، قدم به قدم به چیزی که جدید است، از طریق شادی و از طریق درد. من همیشه تو رو انتخاب خواهم کرد. نفس من و تو در هم تنیده، غریب چون از در کنار قلب من میتپد. با دستان باز، با عشق صادقانه، ما نظر خود را میدهیم، جان خود را میدهیم، کلمات که ما وعده میدهیم. دست به دست عشقای خورشید میریزد. در برابر آن بالا قسم میخوریم، ایستاده در این درهای مقدس، در یک سفر که بر اساس فیض ساخته شده است. پخش کردن عشق که واقعا مهم است. ما از این عشق که شریک هستیم پاسبانی خواهیم کرد. بر اساس اعتماد و صداقت ساخته شده است. یکدیگر را آنطور که هستیم گرفتن، دوست داشتن بدون مرز. این آسان نیست، ما هر دو میدانیم تبدیل کردن دو به یک جان. طوفان‌ها بلند خواهد شد و آزمایش‌ها
آمد او از بالا، عشق مقدس ما بماند. کلمات که ما وعده می‌دهیم دست به دست، اشک‌های خوشی می‌ریزد. در برابر آن بالا قسم می‌خوریم، ایستاده در این درهای مقدس، در یک سفر که بر اساس فیض ساخته شده است. یک عشق خیلی واقعی، دو قلب یکی را